فاتا زبر فت. حاء ألف دو زبر حن فتحا. قاف زبر قا. را يا زير ري. باء ألف دو زبر بن فتحا قريبا. خا لام زبر خل. خا لام زبر خل. قاف دو زير قن خلق. جيم زبر جا. دال يا زير دي جدي. دال دو زير دن جديد. خلق جديد. خلق جديد. با زير بي. قاف لام زبر قل بقل. با دو زير بن بقلب. سين زبر سا. لام يا زير لي. ميم دو زير من بقلب سليم. با همزة زبر با. سين دو زير سن بأس. شين زبر شا. دال يا زير دي. دال دو زير دن بأس شديد. با زير بي. را يا زير ري بيري. حا دو زير حن بريح. صاد را زبر صر. صاد زبر صا. را دو زر بريح صرصر. لام زير لي. كاف لام بيش كل. لام دو زير لن لكل. ضاد عين زير ضع. فا دو بيش فن لكل ضعف. همزة زبر آ. لام يا زير لي. ميم دو بيش من أليم. شين زبر شا. دال يا زير دي. دال دو بيش دن أليم شديد. عين زبر ع. ميم زبر ما. عما. لام دو بيش لن عمل. صاد ألف زبر صا. لام زير لي. حا دو بيش حن عمل صالح. قاف سين زير قس. ميم زبر ما. تا دو بيش تن قسمة. ضاد يا زير ضي. زا يا كڑا زبر زا. قسمة ضيزا. با لام زبر بل. دال زبر دا. تا دو بيش تن بلدة. طا يا زبر طي. يا زير ي. با زبر با. تا دو بيش تن بلدة طيبة. سين زبر سا. حاء ألف زبر حاء. با دو بيش بن سحاب. ضا بيش ضو. لام بيش لو. ميم كڑا زبر ما. تا دو بيش تن سحاب ظلمات. لام زبر لا. فا زبر فا. را زير ري لفري. حا دو بيش حن لفرح. فا زبر فا. خا و بيش خو. را دو بيش رن لفرح فخور. با متحرک سے پہلے میم ساکن پر اخفا کی مثالیں. ذال کھڑا زبر ذا. لام زیر لی. کیف میم پیش کم. با زیر بی. ذالکم بی. میم الف زبر ما. ذالکم بما. ها میم پیش هم. با زیر بی. هم بی. را با زبر رب. با زیر بی. هم بربی. ها میم زیر هم. هم بربهم. را با زبر رب. با زبر با. رب. ها میم پیش هم. ربهم. با زیر بی. ها میم زیر هم. ربهم بهم. فا حا زبر فح. كاف ميم بيشكم فحكم. با يا زبر بي. فحكم بي. نون زبرنا. ها ميم بيشهم. فاحكم بينهم. عين زبر ع. لام يا زبر لي. علي. ها ميم زيرهم.
عليهم با زير بي عين لام زير عل بعل ميم دو زير من بعلم سين زبر سا با زبر با سبا قاف زبر قا سبق كاف ميم بيشكم با زير بي سبقكم بي ها ألف زبر ها سبقكم بها